بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای عزیز، خوش آمدین به چینل یوتیوب Aimals IT LAB. امروز میخوایم برای شما دوستای عزیز اولین ویدیو ویندوز سرور 2019 را آماده بسازم. اگر میخواین که همه ویدیوهای ویندوز سرور 2019 به دسترس شما قرار بگیرد، پس چینل یوتیوب Aimals IT LAB را سابسکرایب نموده و زنگوله را فشار دهید. موضوع امروز ما How to install VMware Workstation. چطور میتوانیم ما VMware Workstation انستال نماییم؟ قبل از اینکه ما VMware انستال بکنم، اولا بالای VMware بحث میکنیم که خود VMware چی هسته. V یعنی virtual، M یعنی ماشین. virtual ماشین یعنی ماشین مجازی. VMware که هسته در فیزیکال ماشین انستال میشه. فیزیکال ماشین میتونه کدام ها باشه؟ میتونه که کامپیوترهای لپتاپ ما شما، کامپیوترهای دسکتاپ ما، میتونه که فیزیکال ماشین باشه. و در داخل خود VMware ما میتونیم که چندین سرورها را همزمان انستال بکنیم و همزمان استفاده بکنیم و همزمان چندین OS یعنی اپراتینگ سیستم ویندوز ما را انستال نماییم و همزمان استفاده بکنیم. خب من بالای انستال کردن VMware بحث میکنیم که چطور انستال میشه. کلیک کرده در این قسمت، بالا استابلیش رایت کلیک کرده و اوپن میگیم. یس. تا وقتی که مرحله بعدی ای آپشن میه، ما ویدیو رو پاز میکنم و بعد انشالله ریزیوم خواهد کردم. آپشن بعدی در قسمت ظاهر شد، شما را هم میگن که نکست و در اینجا هم ای آپشن تک مارک میکنین نکست. ای آپشن هم شما تک مارک میکنین نکست میگین و ای دو آپشن هم تک مارک میمونین نکست انستال میگین. منتظر آپشن بعدی میباشین. در مرحله بعدی شما آپشن فینیش تک مارک میکنین و از پیش شما ریستارت میخواه. شما ریستارت نمیکنین چون بعدا باز ریستارت بکنین. در این قسمت میره نو آپشن نو را کلیک کرده و حالا آمده VMware را باز میکنیم. و این هم انستال کردن VMware Workstation. اگر ویدیو خوشتان آمد، ویدیو را لایک نموده و چینل یوتیوب Aimals IT LAB را سابسکرایب نمایید و زنگوله را فشار دهید.